سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و بدونید صبر یعنی زمانی که دلتون به درد اومده اما سکوت میکنید و یک جایی نتیجه این سکوت و صبرتون رو به خوبی خواهید دید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنند. چه لطف بود که ناگاه رشحه قلمت، حقوق خدمت ما عرضه کرد بر کرمت. به نوک خامه رقم کرده ای سلام مرا، که کارخانه دوران مباد بی رقمت. نگویم از من بی دل به سهو کردی یاد، که در حساب خرد نیست سهو بر قلمت. مرا ذلیل مگردان به شکر این نعمت، که داشت دولت سرمد عزیز و محترمت. بیا که با سر زلفت قرار خواهم کرد، که گر سرم برود بر ندارم از قدمت. ز حال ما دلت آگاه شود مگر وقتی، که لاله بردمد از خاک کشتگان غمت. روان تشنه ما را به جرعه‌ای دریاب، چو میدهند زلال خضر ز جام جمت. همیشه وقت تو ای عیسی صبا خوش باد، که جان حافظ دلخسته زنده شد به دمت. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ بعد از 2 سال تبعید ایشون و زمانی که شاه شجاع به کمک تورانشاه که وزیر ایشون بود به اوضاع تسلط پیدا کردن سروده شده. حافظ شادمان هست، خوشحاله که محبوب لطف کرده و از اون یاد کرده و حافظ از شاه میخواد به لطف محترم بودنش حافظ رو پیش مردم خوار و خفیف نکنه و در انتها میگه یار مثل عیسی تونسته با دم خودش حافظ دلخسته رو زنده بکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به زودی مژده و نویدی دریافت میکنید که به هیچ وجه انتظار این پیش آمد دلنشین و شادی بخش رو نداشتید. به این موضوع اصلا فکر نمی کردید و خوبه که شما هم در قبال این مرحمت و لطفی که شامل حالتون میشه از بانی این کار، از کسی که باعث به وجود اومدن این اتفاق شده و شما رو خوشحال کرده و توی این موقعیت قرار گرفتید، با یک برنامه ریزی دقیق ازش تشکر بکنید و قدردانی داشته باشید. به زودی یک موقعیت خوب، یک پول زیاد به دستتون میرسه و زمان دعا کردن، زمان درد و دل با خدای خودتون از اون بخواید که هیچ وقت تحت هیچ شرایطی و توی هیچ موقعیتی حقیر و ذلیل نشید. در هر صورت شما فردی محترم و عزیز هستید و این مورد احترام بودن ممکن تحت شرایطی بیشتر هم بشه. تقدیر شما اینطور هست و این رو بدونید تا وقتی که با سختی‌های زیاد روبرو نشید به خواسته هاتون نمیرسید. روحتون باید صیقل پیدا بکنه، آماده پذیرش باشید و بعد توی اون شرایط قرار بگیرید. و در مورد این اتفاقی که شما اصلا انتظارش رو ندارید، حافظ میگه این رو بدونید که در طبیعت هیچ کاری و هیچ اتفاقی بی علت نیست و این مژده‌ای که به شما داده میشه در واقع پاسخ کارهای خوبی هست که قبلتر بدون هیچ چشم داشتی برای اطرافیانتون در راه رضای خداوند انجام دادید. پس در شرایط جدیدی هم که براتون پیش میاد سعی کنید موقعیتتون رو در
راه خدمت به خلق خداوند پیش ببرید و این راه درست رو ادامه بدید. دوستانی که نیت تحصیلی یا نیت مهاجرت داشتن و منتظر خبر هستن، به زودی خبری یا نامه خوشحال کننده‌ای دریافت می‌کنید که برای شما امید بخش هست و باعث تحول در زندگی شما میشه. دوستان، حافظ میگه شما قلبی مهربون دارید اما گاهی اوقات زبانتون سرده، زود رنجید، زود عصبانی میشید، بی حوصله هستید گاهی وقتها، اما در مقابل دست و دلباز و مهربون هم هستید. ولی بدونید با قلب مهربونی که دارید و حمایت همیشگی خداوند رو دارید، بهتره کمی روی اون زبون سردتون، روی اون زودرنجی و بی‌حوصلگیتون هم کار بکنید و سعی کنید این خصلت‌ها رو کمتر بروز بدید. توی شرایط خاص سعی بکنید بیشتر روی خودتون کنترل داشته باشید. و اگر قصد انجام کاری رو دارید، در مورد نیتی که دارید، بهتره اتفاقات، اهداف و افکاری که دارید رو پیش کسی بازگو نکنید. اینها رو پیش خودتون نگه دارید، مگر جایی احتیاج به راهنمایی کسی داشته باشید، اون هم نه هر کسی که میدونید واقعا شما راهنمایی میکنه، دلسوز شما هست و راز شما رو جای فاش نمیکنه. دوستان، حافظ میگه شما فردی هستید که سعی کردید همیشه در زندگیتون به اطرافیانتون خدمت بکنید. اگر کاری از دستتون برمی اومده براشون انجام بدید و در مقابل هم هیچ توقعی نداشتید. اما گاهی اوقات با خودتون فکر میکنید که کسی قدر شما رو نمیدونه. به قول معروف دستتون نمک نداره و این باعث شده که خیلی جاها توی خیلی از موقعیت‌ها سرخورده بشید، ناامید بشید و با خودتون فکر بکنید که چرا اصلا من باید این محبت‌ها رو در حق بقیه بکنم که اونها قدر محبت‌های من رو ندونن، ازم تشکر نکنن و فقط یه کاری براشون انجام داده باشم. اما بدونید که آجر کار خیر با خدا هست. همونطور که قبل‌تر بهتون گفتم، شما پاسخ کارهای خوبتون رو از خداوند دریافت میکنید. اتفاقاتی براتون در زندگی رقم میخوره که شما اصلا آمادگیش رو ندارید و اصلا بهش فکر نمی کردید. شرایطی براتون ایجاد میشه که متوجه میشید دارید پاسخ کارهای خوبتون رو میبینید. پس بهتره با توجه به مسائلی که گفته شد توی این افکار خودتون رو غرق نکنید و به کارهای خیرتون ادامه بدید. دوستان، در مورد نیتتون و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه مدتی در تردید و شک هستید، اما یک ملاقاتی براتون فراهم میشه، صورت میگیره که این نگرانی و شک شما رو برطرف میکنه. سعی کنید دست از تلاشتون بر ندارید، چون موفقیت و کامیابی به شما نزدیکه و با کوچکترین تردید یا بی‌توجهی موقعیت مناسب رو از دست میدید و ممکنه موفقیتتون به تأخیر بیفته. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه این شخص به شما علاقه‌منده، سعی کنید بهش وفادار باشید. شاید طرف مقابلتون گاهی توی بعضی از موارد طبق میل شما عمل نکنه، اما بدونید این شخص کسی هست که میتونه کنار شما قدم به قدم در سختی ها و مشکلات با شما همراه باشه و شما رو حمایت بکنه. بهتر سر به سرش نذارید و با آرامش و محبت این مسیر رو با هم پشت سر بذارید. دوستان، حافظ داره میگه پدر یا مادرتون یا یک کسی که خیلی بهتون نزدیکه مثل پدر و مادرتون از دست شما دلخوره، ازتون راضی نیست و گره کار شما به دست این فرد باز میشه. با دعای خیر این شخص مشکلات شما آسونتر میشه. اگر کدورتی بین شما و خانواده‌تون هست و خودتون هم در جریان هستید، خب هرچه زودتر بهتر کدورت‌ها رو برطرف کنید. از پدر یا مادرتون که از شما دلخور هستن دلجویی بکنید
و اجازه ندید این ناراحتی کهنه بشه و روی دلشون باقی بمونه. دوستان اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم موقعیت خیلی مناسبه و میتونید این کار رو انجام بدید. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم ازدواج براتون صورت میگیره، ولی ممکنه یک مقداری مدتش طولانی بشه. اما در مورد طلاق باید بگم در حال حاضر این اتفاق برای شما نمیفته. نکته‌ای که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که افراد قوی وقتی اطرافیانشون اشتباه میکنن، اونها رو نصیحت میکنن، اشتباهات اونها رو گوشزد میکنن، به روشون میارن، اما در نهایت اونها رو میبخشن. اما افراد ضعیف انقدر ترسو هستن که نمیتونن بقیه رو نه راهنمایی کنن نه نصیحت کنن و انقدر هم حقیرن که نمیتونن حتی دیگران رو ببخشن. از دیگران همیشه یک کینه‌ای در دلشون دارن و خیلی از خشونت هایی که در این افراد هست به دلیل کینه ورزی شدید اونهاست که در قلبشون رخنه کرده و حاضر نیستن این شرایط رو تغییر بدن. پس سعی بکنید حتی برای حال خوب خودتون هم که شده دیگران رو ببخشید. اگر ناراحتی در دلتون هست، اگر بدی در حق شما کردن، خیلی راحت، خیلی دوستانه باهاشون صحبت بکنید، اشتباهشون رو باهاشون در میون بذارید، اما در نهایت اونها رو ببخشید. نبخشیدن آدم ها باعث میشه کینه اونها در دلتون قدیمی بشه و از بین بردن کینه های قدیمی راحت نیست و این موضوع باعث میشه آرامشتون رو از بین ببرید. باعث میشه نشخوار فکری داشته باشید، همش در ذهنتون با خودتون کلنجار برید که چرا فلانی در حق من اونجا اون کار رو انجام داد و مرور این اتفاقات مسلماً دستاورد خوبی برای شما نداره، جز این که لحظاتتون رو به کینه ورزی بگذرونید و در موارد خیلی شدید به فکر انتقام هم باشید. پس بهتر از امروز تصمیم بگیرید با قلب مهربونتون آدم‌ها رو ببخشید و مطمئن باشید کسانی هم هستند که از شما ناراحت باشند. پس این موضوع همیشه دو طرفه است و فکر نکنید که شما گل بیخار هستید و هیچ اشتباهی در زندگیتون مرتکب نشدید. خیر، اینطور نیست. شما هم قطعاً یه جاهای اشتباهاتی داشتید و این رفتار شما شاید به اطرافیانتون این موضوع رو هم آموزش بده، این موضوع رو هم از شما یاد بگیرن که چقدر خوبه علی‌رغم تمام اشتباهاتی که در حق دیگران شده و راهنمایی که میکنید، اشتباهاتشون رو به روشون میارید و متذکر میشید، اما در کنار همه اینها بخشش هم دارید. در واقع دارید غیر مستقیم بخشیدن رو هم به اطرافیانتون آموزش میدید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.